أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إلا تنصروه وقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا وأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. گزشتہ خطبه میں گذشته به رخداد غار ثور حضرت ابوبکر ذکر می شد. با اشاره به این رخداد که در مورد ورود دشمن به غار ثور است، این آیه است که خداوند متعال در قرآن کریم می فرماید که ترجمهش این است که اگر پیغمبر را یاری نکنید خدا او را یاری می کند، همون گونه که قبلا خدا او را یاری کرده، بدونگاه که کافران او را از مکه بیرون کردند در حالی که او دومین نفر بود. هنگامی که آن دو غار ثور جایگزیدند، در این هنگام پیغمبر خطاب به رفیقش گفت غم مخور که خدا با ماست. در این وقت بود که خداوند آرامش خود را بهره او ساخت و پیامبر را با سپاهیانی از فرشتگان یاری داد که شما آنان را نمی‌دیدید و سرانجام سخن کافران را فرو کشید و سخن الهی پیوسته بالا بوده است و خدا با عزت است و حکیم است. این موضوع در قرآن کریم با اشاره به غار ثور ذکر شده است. کافران لب غار مکه ایستاده بودند و صحبت می‌کردند و ابوبکر از شنیدن گفتگویشان نگران می‌شد و می‌اندیشید که اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینجا دستگیر شدند چی می‌شود؟ چون کل اسلام با وجود این وجود مبارک بود. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دیدند که ابوبکر نگران می‌شود، فرمودند لا تحزن ان الله معنا. ابوبکر نگران نباش، همانا خدایی با ماست. وقتی ایشان به دنبال پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به کوه ثور رسیدن، کاراگاه گفت که نمیدانم بعد از این اون دو نفر به کجا پا گذاشتند. و وقتی نزدیک غار اومدند رسیدند، کاراگاه گفت به خدا سوگند اون که دنبالش میگردید از اینجا جلوتر نرفته است.
در دهانه غار وقتی کارگاه همه اینها را گفت و شخصی خواست داخل غار را ببیند، امیه بن خلف با حالتی تلخ و بی‌دقت گفت این تار عنکبوت و درخت را من اینجا قبل از تولد محمد صلی الله علیه و سلم میبینم. شما عقل خود را از دست دادید. و کجا میتواند اینجا باشد؟ چطور میتواند اینجا باشد؟ بیا از اینجا جای دیگر برویم و تلاش کنیم. با گفتن این آنها از اینجا رفتند. حضرت میرزا بشیر احمد در سیره خاتم النبیین به اعلام قریش در مکه و تعقیب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این گونه ذکر کرده است. آنها اعلام کردند که هر که محمد صلی الله علیه و آله و سلم را زنده یا مرده بگیرد 100 شتر به عنوان جایزه بهش داده می شود. مردم زیادی به دنبال ثواب در 4 اطراف مکه رفتن. خود رؤسای قریش به دنبال ایشان رفتن و به دهانه غار ثور رسیدن. با رسیدن به اینجا کارگاه به ایشان گفت که مسیر از اینجا فراتر نمی رود. به همین دلیل محمد یا در اینجا پنهان است صلی الله علیه و سلم یا به آسمان پرواز کرده است. یک نفر گفت یکی باید داخل غار را تفحص کند، جستجو کند، تلاش کند. اما یک نفر دیگر گفت عجب عقل داره، آیا کسی میتواند در این غار برود و مکشفد؟ این مکان بسیار تاریک و خطرناک است و ما همیشه اون را این گونه دیده ایم. همچنین نقل شده است که عنکبوت پس از داخل غار رفتن نبی کریم صلی الله علیه و سلم بر درختی که بر دهانه غار بود تار خود را پهن کرده بود و کبوتری روی شاخه جلوی دهانه لانه ساخته بود و در آن تخم گذاشته بود. میرزا بشیر احمد این روایت را ضعیف می‌داند، اما اگر چنین باشد اصلا جای تعجب نیست. این یک روایت ضعیف است، اما تعجب آور نیست، زیرا عنکبوت گاهی تار خود را در عرض چند دقیقه در منطقه وسیعی می‌گسترد و طولی نمی‌کشد که کبوتر لانه خود را می‌سازد و تخم می‌گذارد. پس اگر خداوند برای حفظ رسولش چنین عمل کرده بود اصلا دور نیست، اصلا بعید نیست. اما هیچ یک از قریش پیشروی نکرده و همه مردم از آنجا برگشتند. در روایت دیگر این گونه اومده است که قریش به قدری نزدیک شده بودند که پایشان از داخل غار دیده میشد و صدایشان شنیده میشد. در آن هنگام حضرت ابوبکر خیلی نگران شدند، اما آهسته از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند ای رسول خدا، قریش به قدری نزدیک هستند که پاهایشان نمایان است، آشکار است و اگه کمی جلوتر بنگرند ما رو حتما میبینن. نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اینجا فرمودن لا تحزن ان الله معنا، یعنی نگران نباش، همانا خدا با ماست. سپس فرمودن و ما ظنک یا ابوبکر باثنین الله ثالثهما، یعنی ابوبکر نظرت در مورد 2 نفری که خدا سومین آن است چیست؟ در روایت دیگر آمده است که وقتی قریش به دهانه غار رسیدند ابوبکر به شدت نگران شدند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نگرانش را دیدند به او اطمینان دادند، به او تسلی دادند که جای نگرانی نیست. حضرت ابوبکر با صدای لطیف گفت ای رسول خدا، اگر قرار بود بمیرم روحی تنها خواهم بود، ولی اگر خدا نکند ضرری به شما برسد گویا تمام امت هلاک شده است. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از خداوند الهام یافتند و فرمودند لا تحزن ان الله معنا، ای ابوبکر هرگز نگران نباش، زیرا خدا با ماست و هر دو تحت حمایت او هستیم. به عبارت دیگر شما نگران برای ما هستید و از خلاص هیچ غم جانی خود ندارید. ما خداوند متعال در این زمان نه تنها حافظ من است بلکه از آن شما نیز هست و هر دو را از شر دشمن حفظ می کند و این ذکر در سیره خاتم النبیین اومده است. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه تفصیلات این ماجرا را، این رخداد را اینطور بیان فرمودند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از طرف خداوند به هجرت دستور داده شده بودند، حضرت ابوبکر را با خود به کوه
سور بردند که به حدود 6 و 7 فرسخی از مکه است و در بالایی که او در یک غاری پنهان شدند. صبح وقتی کافران دیدند که ایشان در خانه ایشان نیستند و محمد صلی الله علیه و سلم با وجود تمام نگهبانان با موفقیت رفتند، فوراً به جستجوی ایشان پرداختند و از بهترین کارآگاهان را که در شناخت رد پا ماهر بودند چیره بودند آنها را با خود بردند و آن کارآگاهان آن را به کوه سور آوردند و گفتند اگر محمد صلی الله علیه و سلم روی زمین است اینجاست، هیچ نشانی از قدمی فراتر از آن نیست. در آن زمان دشمن همان دهانه غار ایستاده بودند و دهانه غار آنقدر باریک نبود که به سختی بتوان داخل آن را زیر نظر گرفته، بلکه دهان غار گشاده بود و نیم نگاهی به داخل به راحتی متوجه می شد که آیا فردی داخل آن نشسته است یا خیر. اما در چنین شرایطی هم محمد صلی الله علیه و سلم هیچ ترسی نداشتند و قلب حضرت ابوبکر نیز به برکت قدس مقدسش محکم میماند و مانند یاران موسی میگفتند که ما گرفتار شده ایم، بلکه اگر چیزی میگفت فقط این بود که ای رسول خدا شما دشمن اینقدر نزدیک ما رسیده است که اگر یک کمی در غار نگاه بکند ما را میتواند ببیند. ولی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند اسکت یا ابوبکر اسنان الله ثالث ما، ای ابوبکر چیزی نگویید، ما فقط 2 نفر نیستیم، سومین با ما خداوند متعال است، لذا آنها نمیتوانند ما را ببینند. چنانچه همین طور شد و با وجود اینکه دشمن به دهانه غار رسیده بود ولی به این امر قادر نشدند که کمی جلو بروند و داخل غار نگاه بکنند و ایشان از همین جا نگوش میگفتند و پس گردند. از یکی از جنبه های این ماجرا این است که یاران موسی وحشت کردند، ترسیدند و گفتند ای موسی ما گرفتار شده ایم. گوی موسی را نیز همراه خود کردند و گمان کردند که همه به دست فرعون خواهند افتاد، اما اعتمادی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به خدای خود داشتند چنان بر صاحبش تاثیر گذاشت که حرفی نزد که گرفتار بشود. تنها چیزی که میگفت این بود که دشمن آن قدر نزدیک است که اگر بخواهد میتواند ما را ببیند. اما محمد صلی الله علیه و آله این توهم را بر نمیتافتند و میفرمودند چنین فکر نکن، ما در حال حاضر 2 نفر نیستیم، اما با وجود دیگری با خود داریم و آن خدای ماست. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در جای دیگر این گونه میفرمایند هنگامی که مردم مکه شروع به ظلم شدید به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کردند، به دلیل آن مانع گسترش دین شدند، خداوند متعال به آنان دستور دادند که مکه را ترک بکنند. حضرت ابوبکر نیز پذیرفتند که با آنان مکه را ترک کنند. قبلا چندین بار از او خواسته شده بود که برود، اما او بر این امر راضی نشد که پیامبر را در مکه گذاشته خودش از اینجا برود. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله شروع به حرکت کردند حضرت ابوبکر را نیز به خود بردند. شب که رفتند جایی را دیدم که حضرت مسلم موعود می‌فرمایند من در حج نیز این امکان را دیدم که در غار کوچکی وجود دارد که دهانه آن 2 یا 3 گز از رفتند و در آن ماندند. وقتی مردم مکه فهمیدند که رفتند به تعقیب آنها پرداختند. در عربستان کارگاه چیره دست به جستجوی آن می پرداختند. کافران با کمک آنان به تعقیب آن پرداختند و به محل نشستن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر رسیدند. به حول ولا قوه الهی در دهانه غار بوته‌های رویده بودند، شاخه‌های رسیده بودند که شاخه آن به هم گره خورده بود. اگر شاخه ها را جدا می‌کردند به داخل نگاه می‌کردند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و حضرت ابوبکر را نشسته می‌دیدند. وقتی کارآگاهان آنجا رسیدند گفتند یا به آسمان رفتند یا اینجا نشستند، از اینجا فراتر نمی‌رفتند. و به این فکر کنید که چه لحظه اساسی بود. در آن زمان ابوبکر رسیده بود، اما نه برای خود بلکه از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند لا تحزن ان الله معنا، چرا می‌ترسی؟ خدای متعال با ماست. اگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خدا را خود نمی‌دیده بودند چگونه در چنین زمان حساسی نمی‌ترسید بودند؟ حتی قوی‌ترین آدم‌ها هم در این چنین وقت که دشمن بر سرشان تابت می‌ترسند. اما دشمن بسیار نزدیک به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ایستاده بودند. حتی دشمنانش بر سر او ایستاده بودند و همان دشمنان نیست که 13 سال در صدد کشتن ایشان بودند. کسانی که کارآگاهان به آنان گفتند که یا ایشان به آسمان عروج کرده اند رفته‌اند یا اینجا نشسته‌اند، از این مکان فراتر نرفته‌اند.
در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بودند لا تحزن ان الله معنا، خدا با ماست، چرا باید نگران باشید. این عرفان خداوند متعال بود که باعث شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله این را گفت. میگویند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله خدا را در درون خود میدیدند و گمان میکردند که مرگ من عرفان خدا را از بین میبرد، پس هیچ کس نمیتواند مرا از بین ببرد. حضرت مسیح موعود علیه السلام میفرمایند حضرت عیسی علیه السلام تنها یک نفر را برای همراهی خود انتخاب کرده بود. دوما همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابوبکر را تنها در هنگام هجرت به مدینه انتخاب کرده بودند، زیرا امپراتوری روم عیسی را یاغی اعلام کرده بود و پیلاطوس به دستور قیصر به همین اتهام کشته شده بود، چون او در مخفیانه حامی عیسی بود و همسرش نیز از پیروان عیسی بود. پس عیسی باید مخفیانه از این کشور خارج شده باشد، نه که با یک قافله شکوهی. برای همین او فقط دومین حواری را با خود بردند، همانطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در سفر مدینه فقط ابوبکر را همراه خود بردند و همانطور که دیگر اصحاب نبی ما صلی الله علیه و سلم با راههای مختلف به مدینه در خدمت ایشان رسیده بودند، همون گونه حواری های عیسی از راههای مختلف در ساعتهای مختلف در خدمت عیسی رسیده بودند. سپس در جای دیگر حضرت مسیح موعود علیه السلام این گونه می‌فرمایند سید که حضرت ابوبکر در همون زمانی پدید آمد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم محاصره شده بودند، اگرچه نظر برخی از کفار نیز برای اخراجشان از مکه بود، اما انگیزه واقعی و نظر واقعی این بود که ایشان نبی اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بکشند. در چنین شرایطی حضرت ابوبکر صدیق صداقت و وفاداری خود را چنان مثال زد که تا ابد اباد سر مشک باقی خواهد ماند. در این ساعت پر درد سر انتخاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دلیل محکمی بر اخلاص و وفاداری ولای حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه است. انتخاب پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نیز چنین بود. در آن زمان 80 اصحاب از جمله حضرت علی رضی الله عنه بودند، اما از بین همه آنها حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را برای همراهی خود برگزیدند. چه سری در این نکته است؟ نکته این است که پیامبر به چشم خداوند متعال می‌بیند و فهم او از خداوند متعال است، لذا خداوند متعال از طریق وحی و الهام به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وحی کرد و برای این کار بهترین و مناسب ترین حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه را یافتند. برای این کار بهترین و مناسب ترین آن حضرت ابوبکر صدیق بود. ابوبکر در این وقت دشوار همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. این زمان آزمایش بزرگ بود. وقتی چنین روزی بر حضرت مسیح رسید، شاگردان او خود را رها کرد و فرار کرد و یکی از آنان او را لعن کرد، اما هر یک از اصحاب نمونه وفاداری کاملشان نشان داد. پس حضرت ابوبکر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حمایت کامل کرد و در غاری به نام غار سون پنهان شد. کافران خبیثی که قصد و آزار اذیت را داشتند در جستجوی به این غار رسیدند. حضرت ابوبکر صدیق گفت که اکنون به سر رسیدند، اگر به پایین نگاه بکنند میبینند ما اسیر خواهیم شد. آنگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لا تحزن ان الله معنا، اندوهگین نباشید، غم نگیرید که خدا با ماست. به این کلمه توجه بکنید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر صدیق را با خود شریک میکنند، یعنی شما دو تا شریک هستید، یعنی خدا با من و توست. خداوند متعال پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را در یک کفه و حضرت صدیق را در کفه دیگر قرار داده است. آن هنگام هر دو در آشفتگی و ابتلا و آزمایش بودند، زیرا اینجا جایی بود که یا اساس اسلام نهاده می شود یا نابود می شود. دشمنان جلوی غار هستند، اما بعضی ها میگویند چطور ممکن است که یک نفر اینجا وارد شود؟ عنکبوت‌ها را بافته است و کبوتر تخم گذاشته است. اینجوری کلمات به درون میرسند و آنان خیلی واضح به آنها گوش میدهند. دشمنان در شرایط آمدند که میخواهند آن را از بین ببرند و دیوانه‌وار آمدند. و به دلاوری بزرگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نگاه بکنید که دشمن بر سر است و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به دوست صادق خود این گونه میفرمایند لا تحزن ان الله معنا. این سخنان به خوبی نشان می‌دهد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم حرف زد و اشاره نکرده بود، به دلیل اینکه این صدا می‌خواست
اینجا حرکات کار نمی کند، بیرون دشمن مشاورت می کند و در داخل غار هم خادم و مخدوم مشغول گفتگو بودند. مهم نبود که دشمن صدا را بشنود. این دلیل معرفت و ایمان کامل بر خدا وند متعال است. اعتماد کامل به وعده های خداوند متعال هست. برای نشان دادن شجاعت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله فقط این نمونه کافی است. سپس حضرت مسیح موعود علیه السلام در جای دیگر می‌فرمایند که خداوند متعال عادتی ماورا طبیعی نشان داد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله معصومش را در امان نگه دارد. با وجود اینکه مخالفان به غاری رسیده بودند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله با یار خود در آن غاری بودند، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله را نمی‌دیدند، زیرا خداوند یک جفت کبوتر فرستاده بود که همان شب در ورودی غار لانه کردند و تخم گذاشته بودند و همینطور با اذن الهی عنکبوت خانه خود را اینطوری ساخت که مخالفان فریب خوردند و نامراد بازگشتند. سپس نقل شده است که طبق برنامه از پیش تعیین شده حضرت عبدالله بن ابوبکر فرزند هوشیار حضرت ابوبکر شبانه به غار ثور می آمد و اخبارهای سراسر روز مکه بهشان می رساند و به صبح زودی چنان به مکه باز می گشت که انگار سراسر شب در مکه مانده بود و ذکاوت و هوشمندی عامر بن فهیره هم بود که هنگام شب پس از دوشیدن بزهای شیر دوش گله بز را به این ترتیب برمیگرداندن نقش پای حضرت عبدالله بن ابوبکر نیز پاک می شد. حتی برخی از سیر نویسان این گونه فرمودند که حضرت اسما روزانه غذا می آورد، اما این در نظر من دور از قیاس است. در حالی که عبدالله بن ابوبکر هر روز می آمد، پس چه نیازی به اطعام حضرت اسما است؟ به هر حال خداوند بیشتر و بهتر می داند. 3 روز همینطور گذشتند. چون اهل مکه از سراغ در نواحی ناامید شده بودند، آنها با مشورت یکدیگر برای انعام بزرگی اعلام کردند و اعلان کنندگان را به آبادی های اطراف فرستادند که در صورت آوردن محمد زنده یا مرده 100 شتر به او پاداش میدهند. دم چنین انعام بزرگی باعث شادابی بسیاری از مردم در جستجوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله شد. به طرف دیگر پس از اتمام 3 روز عبدالله بن عریکه که وعده شتر آورد. در صحیح بخاری نقل شده است که قرار بود که عبدالله بن عریکت به از 3 روز هنگام صبح شترها خواهد رسید. این روایت این تصور را ایجاد می کند که سفر از غار ثور به مدینه هنگام صبح آغاز شده بود، اما در روایت دوم بخاری توضیح داده شده است که سفر در شب آغاز شده بود. لذا حضرت میرزا بشیر احمد در ذکر عبدالله بن عریکت نوشته است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر از قبل شتران خود را به او سپرده بودند و او را گفته بودند که بعد از 3 شب صبح روز سوم پس شتران را به غار ثور بیاورد. بنابر این طبق پیمان رسید. این روایت معروف بخاری است، ولی مورخان می نویسند که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هنگام شب خروج کرد و این را روایت دیگری از خود بخاری نیز تایید می کنند و قرین قیاس است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شبانه رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در شب اول ماه ربیع الاول دوشنبه به روز دوشنبه از غار خارج شد. به گفته ابن سعد او در شب دوشنبه 4 ربیع الاول از غار خارج شد. تاریخ اول روایت خمیس است. شارح صحیح بخاری علامه ابن حجر اسقلانی می نویسد که امام حاکم فرموده است که در مورد این نظرهای زیادی وجود دارد که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روز دوشنبه از مکه خارج شد و روز دوشنبه وارد مدینه شد، مگه محمد علاوه محمد بن موسی خوارزمی گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم روز پنجشنبه از مکه خارج شد.
علامه ابن حجر ضمن تطبیق در روایات می نویسند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله روز پنجشنبه از مکه خارج شده بودند و پس از 3 شب اقامت در غار در روزهای جمعه، شنبه و یک شنبه و شب دوشنبه عازم مدینه شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بر شتری که قصوه نام داشت سوار شدند. حضرت ابوبکر عامر بن فهیره را با او بر شتر خود سوار کرد و اوریکت بر شتر خود سوار شد. حضرت ابوبکر در خانه خود 5 یا 6 هزار درهم سرمایه داشت و با همراه خود برد. در روایت آمده است که عامر بن فهیره و حضرت اسما غذا آوردند و گوشت بز بریان کرده بود، اما وقتی به اینجا رسیدند متوجه شدند که برای بستن خورجین چیزی ندارند. حضرت اسما کمربند خود را در 2 بخش پاره کرد و با یکی غذا و با دیگری مشکیزه را بست. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله حضرت اسما را برای 2 تا کمربند در بهشت بشارت داد و آنها را و وداع گفت و مسیر را و این دعا آغاز کرد، یعنی ای خداوند در سفرم همنشین من باش، جانشین من در خانواده من باش. همانطور که قبلا اشاره شده است ماجرای بستن غذا هنگام آغاز سفر از منزل حضرت ابوبکر رخ داد، اما به هر حال در اینجا نیست به آن ماجرا اشاره شده است که درباره این برخی معتقدند که در مکه هنگام سفر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از خانه ابوبکر به غار ثور رخ داد و برخی دیگر معتقدند که هنگام سفر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از غار ثور به مدینه رخ داد. به هر حال هر دو ذکر شده است، اما تفصیل شرح سفر که از حضرت عایشه رضی الله عنها در بخاری نقل شده است این تصور را ایجاد می‌کند که این رخ داد خروج از خانه حضرت ابوبکر پیش آمده. پس ترجیح دادن نقل بخاری مناسب تر است، زیرا چون اقامت در غار ثور مخفی بود آنجا غذا بردن نه حضرت اسما محال به نظر می رسد، در حالی که حضرت عبدالله و عامر بن فهیره هر دو مرد روزانه مخفیانه می رفتند. به هر حال ماجرای بستن غذا در خانه نیز بازتابی از ارادت و عشق حضرت اسما است و به جای اینکه وقت را هدر دهند به دنبال چیز دیگری برای گره زدن باش. میتوان گفت که حادثه در غار ثور رخ داد چون چیزی در آنجا نبود، مگر ممکن است حادثه در خانه باشد که فوراً چیزی گرفته نشد و بیم اتلاف وقت بود. بر این با کمربند خود خورجین را گره زد و ابوبکر و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را وداع گفت. لذا روایت بخاری درست‌تر به نظر می رسد که اتفاق بسته بندی غذا هنگام خروج از خانه حضرت ابوبکر باشد، نه هنگام آغاز سفر از غار ثور به مدینه. به هر حال خدا بهتر می داند. حضرت اسما نقل می کند که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و حضرت ابوبکر به هجرت رفتند، حضرت ابوبکر تمام دارایی خود را که 5 یا 6 هزار درهم بود با خود برد. وی بیان میکند که جد ما ابو قحافه نزد ما آمد، در آن زمان بینایش از بین رفته بود. گفت سوگند به خدا من فکر میکنم که او یعنی ابوبکر شما را نه تنها از نظر ذات خود بلکه از نظر مال و ثروتش نیز شما را در رنج گذاشته و رفته است. آنگاه حضرت اسما گفت من گفتم ای پدر بزرگ، اصلا او مال زیادی برای من گذاشته است. میگوید من چند سنگ برداشتم و در روزنی خانه گذاشتم که پدرم در آن مال نگهداری میکرد و سپس پارچه‌ای روی آنها انداختم و دست پدر بزرگم را گرفتم و گفتم پدر بزرگ جان دستت را بر آن بنهاد. پس دست بر اون نهاد و گفت اشکالی نیست اگر این همه برای تو گذاشته خوب کرده. حضرت اسما گفت سوگند به خدا حضرت ابوبکر چیزی برای ما نگذاشته بود ولی میخواست این بزرگ را از این طریق راضی بکنم.
حضرت میرزا بشیر احمد در ذکر خروج از غار ثور نوشته است: از غار ثور خارج شد و بر شتری که در برخی از روایات نامش القصوه ذکر شده است سوار شد و بر شتر دیگر ابوبکر و خدمتکارش عامر بن فهیره سوار شد. در حال خروج نگاهی به مکه انداخت و با تأسف گفت: ای شهر مکه، من تو را بیش از هر جای دیگر دوست دارم، اما مردم تو اجازه نمیدن که اینجا بمانم. در آن هنگام حضرت ابوبکر گفتند: پیامبرشان را بیرون کردن، حتما الان میبینند. حضرت مسلم موعود می‌فرمایند: پس از انتظار 2 روزه در این غار طبق برنامه که از قبل درست کرده بودند مرکب ها نزد غار آوردند. پیامبر اکرم و حضرت ابوبکر بر 2 شتر تندرو سوار شدند. بر یک شتر پیامبر اکرم صلی الله علیه و رهنما سوار بودند. همچنین روایت آمده است که هر دو یک سوار بودند و در سومین روایت است که 3 شتر داشتند. به هر حال حضرت ابوبکر و غلامش عامر بن فهیره بر شتر دیگر سوار بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و پیش از عزیمت به مدینه روی خود را به سوی مکه برگرداندند و برای آخرین بار با حسرت به شهر مقدسی که در آن متولد شده بودند و پدرانش از زمان حضرت اسماعیل علیه السلام در آن زندگی می‌کردند انداختند و گفت: این شهر برای من از هر جای دیگر عزیزتر است، اما اهل تو نمیخواهند اینجا بمانم و زندگی بکنم. در آن زمان حضرت ابوبکر نیز به اندوه فرامان گفت که اینها پیامبر خود را بیرون کردند و اکنون حتما هلاک خواهند شد. بنابر روایت هنگامی که به مقام جحفه رسیدند، حدود این مقام جحفه 82 مایل از مکه است و این آیه نازل شد: ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد، یعنی یقینا کسی که قرآن را بر تو نازل کرده شما را به مکان بازگشت باز می‌گرداند. سفر تمام شب ادامه داشت تا اینکه وقت ظهر رسید که کاروان برای استراحت در سایه صخره‌ای توقف کرد. حضرت ابوبکر به رخت خواب درست کرد و از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خواست تا استراحت بکند. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دراز کشید. سپس حضرت ابوبکر بیرون رفت تا دید که مبادا کسی در عقب می آید. در این میان چوپان بز نیز به دنبال سایه آمده. حضرت ابوبکر میگوید که از او پرسید: غلام کی هستی؟ گفت: من غلام یک مرد قریش هستم. نام او را برد و من او را شناختم. پرسیدم: در بزهای تو شیر دارد؟ گفت: بله. گفتم: به ما شیر میدهی؟ گفت: بله. پس من از او شیر طلب کردم. پای یکی از بزهایش را از بین ساق ورانش گرفت و بعد به او گفتم اول پستان را تمیز بکند. سپس شیر را زیر نظر خود در قابل من گذاشت. آب ریخت تا حرارت شیر کم شود و شیر را در خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تقدیم کرد. در برخی روایت آمده است که وقتی حضرت ابوبکر شیر بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هنوز در خواب بود. حضرت ابوبکر اختلال در استراحت او را مناسب ندانست، منتظر ماند تا بیدار شود. چون از خواب بیدار شد، شیر تقدیم کرد و خواست: ای پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بنوشید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آن کرد، شیر نوشید که حضرت ابوبکر گفت: خوشحالم. بعد گفتم: ای پیامبر اکرم وقت کوچ است؟ گفت: بله. یا در روایت اومده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود: بگذار سفر را دوباره شروع کنیم. گفتم: مولای من. پس سفر دوباره آغاز شد. رخ داده تعقیب سراغ بن مالک این است که این سفر در راهنمای ماهر راه شناس مانند اوراکی از جانب دههای ساحلی به مدینه شروع شد. از راه متداول مدینه آن مسیر مختلف بود. در مکه و روستاهای حوالی آن جایزه 100 شتر اعلام شده بود و تعداد بزرگ مردم می‌خواست که این جایزه غیران قیمت را به دست بیاورد. سراغ بن مالک بیان می‌کند که بعداً او به اسلام گرویده بود و بعد از آوردن اسلام خودش این رخداد را تعریف کرد که بدین
قرار بود پیش ما پیک های کفار قریش اومدند. آنها دیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و حضرت ابوبکر را تعیین کرده بودند و از طرف کسانی که آنها را زنده یا مرده بگیرند پرداخته میشد. سراغ میگوید که من در یک مجلس قوم به خود به نام مدلج نشسته بودم که شخصی از پیششان آمد و نزد ما ایستاد و حالی که ما نشسته بودیم او گفت ای سراغ من به طرف ساحل چند سایه ها را دیدم، یا گفت که یک قافله مشتمل بر 3 نفر را دیدم که در حال حرکت بود و گفت که در نظر من به حتم او محمد است. سراغ بن مالک گفت که پی بردم که واقعا آن قافله محمد می باشد و من نمی خواستم که در این جایزه کسی دیگر همراه من شریک باشد. بدین دلیل بلا فاصله حساسیت موقعیت را درک کردم و به گوینده با چشمک زده گفتم که باید ساکت بمانند و گفتم که نه خیر نمیتواند که آن قافله محمد باشد، بلکه افرادی که ذکرشان میکنی همین الان جلوی ما را شدن، آنها بنو فلان هستند که دنبال شتر گم کرده خود میگردند. سراغه میگوید که مدتی در آن مجلس ماندم تا نباید هیچ کسی گمان ببرد که دنبالشان میروم. سپس به یکی از کنیز خود گفتم که فلان اسب سبک سیر مرا به فلان محل در عقب خانه ببرد و انتظار مرا بکشد و بعد از مدتی خودم به آنجا رساندم و میگوید که فال گرفتم. آن فال علیه این سفر بودم. من پروانه کردم و روی اسب سوار شده آن قافله را شروع به دنبال کردم و گمان میکردم که آن قافله پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. سراغه میگوید که منزل بعد از منزل را پشت سر گذاشته به زودی نزد آن قافله رسیدم و هنوز از آنها کمی دور بودم که اسب من خلاف معمول رم کرد و من پایین افتادم. بعد از این سر پا شدم و فال گرفتم، اما فال خلاف میل من بود، چون میخواستم که ایشان صلی الله علیه و سلم را همراه خود ببرم و جایزه 100 شتر را به دست بیاورم. سپس برخاستم سوار اسب شدم و این بار تا این حد به آنها نزدیک شده بودم که نه تنها پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و ابوبکر را شناخته بودم، بلکه صدای قرائت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به گوشم می رسید. همین دوران اسب من بار دیگر رام کرد و پاهایش را در شین فرو رفتن و من به زمین خوردم. من اسب را سرزنش کردم و برخاستم و اسب نتواند پاهایش را از زمین در بیاورد و پایان کار وقتی آن اسب سر پا شد گرد همانند دود پاک شد، یعنی هم پاهایش تا این حد در شن یا خاک فرو رفته بودند که وقتی از آن بیرون آمدن خاک و غبار در فضا پهن شد. و میگوید که بار دیگر از تیرها فال گرفتم اما آنجا آن فال مورد پسند من نیست بود. من از همانجا صدای امان را زدم و گفتم که من به شما آسیبی نخواهم زد. آن موقع پیامبر علیه السلام به حضرت ابوبکر فرمودند تا ازش بپرسد که او چی میخواد. او گفت که من سراغه هستم و میخواهم با شما صحبت بکنم. پس آنها توقف کردند. سراغه گفت که علی مکه برای کسی که شما را زنده یا مرده بگیرد جایزه 100 شتر را مقرر کرده و من در آز دریافت اون جایزه شما را تعقیب کردم، اما اتفاقی که برام افتاد بر این باورم که تعقیب شما درست نیست. او در خدمت ایشان صلی الله علیه و سلم برای تقدیم زاده را و غیره نیز پیشکش کرد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نپذیرفتند. تنها این گفت که در مورد من با کسی حرف نزن. سراغه قول داد، عرض کرد که باور دارم که روزی به فرمان روایی خواهید رسید، برای من عهد یا پیمان بنویسید تا در اون زمان وقتی در خدمت شما حاضر بشوم به من عزت و احترام برخورد بشود. طبق بعضی از روایات او برای خود در صورت کتبی منتقل بید. پس بنابر فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ابوبکر بهش آن نوشته را داد، اما بر وفق بعضی از روایات عامر بن فهیره برایش نوشت و او با آن تحریر برگشت. این ذکر خیر انشالله در آینده نیز ادامه خواهد یافت و از فردا انشالله سال نو آغاز خواهد شد. خدا سال آینده را برای افراد جماعت و من حیث المجموع برای جماعت باعث برکات و کند که جماعت را از هر نوع شر مسون نگه دارد و دسیسه هایی که دشمن علیه جماعت میچینند خنثی کند. وعده هایی که خدا به حضرت مسیح موعود علیه السلام داده بود ما نیز در حیات خود در تعداد کثیر به تحقق رسیدن آنها را شاهد بشویم.
خدا به ما نیز آن منظره را بنشاند. پس بسیار دعا بکنید در سال نو با دعاها وارد بشوید. نماز تهجد را تمام بکنید. در مساجد برای ادای نماز تهجد تدارک می‌بینید و در جایی که هنوز این کار را نکردند باید انجام بشوند. اگر به صورت جماعت امکان پذیر نیست باید در خانه ها به صورت انفرادی نماز تهجد ادا بشود. باید دعا بکنید. این باید یک عادت دائمی باشد. اما کسانی که از فردا آغاز خواهند کرد یا از امشب شروع خواهند کرد آنها باید سعی بکنند که این کار بخشی مستقل زندگی آنها گردد. خدا به همه این توفیق بدهد. علاوه بر درود شریف و استغفار باید این دعاها را هم تکرار بکنند. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. پروردگارا دلهای من را بعد از آن که ما را هدایت کردی از راه حق منحرف مگردان و سوی خود رحمتی بر ما ببخش، زیرا تو بخشنده ای. این دعا را نیز بخوانید. ربنا اغفر لنا ذنوبنا و اسرافنا فی امرنا و ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. ترجمه: پروردگارا گناهان را ما را ببخش و از تندروهای ما در کارها چشم‌پوشی کن. عدمهای ما را استوار بدار و ما را بر جمعیت کافران پیروز گردان. خدا برای انجام این کار به هر احمدی توفیق بدهد. الان بعد از نماز جمعه چند نماز میت های غایب نیز کامی خواهم کرد و میخواهم ذکر خیرشان را نیز عنوان بکنم. اولین ذکر متعلق به آقای ملک فاروق احمد کوکر است و امیر اسبق ناحیه ملتان است. در تاریخ 18 دسامبر 80 سالگی درگذشت. ان الله لله و انا الیه راجعون. پدرش آقای ملک عمر علی کوکر معروف به رئیس ملتان بود و اسم مادرش خانم سیده نصرت جهان بیگم است. معروف به سیده بیگم بود و دختر حضرت امیر محمد اسحاق بود. حضرت ملک عمر علی در دوران خلافت حضرت خلیفه دوم مسیح بغدادیان رفت و در نوجوانی بر دست ایشان سعادت بیت را یافت و به احمدیت گروید. وفات آقای ملک عمر علی مرگ بی هنگام بود و آن وقت سن آقای ملک فاروق احمد 20 یا 22 سال بود. یعنی آقای فاروق تقریبا جوان بود. آقای ملک عمر علی علاوه بر کشاورزی در کراچی شغل تجارت را داشت. آقای ملک فاروق آن شغل را به نحو حسن اداره کرد و مادر و خواهران و برادر خود را پرورش داد. آقای ملک فاروق کوکرتا مدت طولانی قائد مجلس خدام الاحمدیه ناحیه ملتان، سپس به سمت قائد منطقه ملتان پست های رسمی جماعت توفیق خدمت را یافت. از سال 1980 تا 1986 میلادی به عنوان امیر ناحیه ملتان توفیق خدمت را یافت و در طی این مدت جهت امیر شهر ملتان نیز خدمت جماعت می‌کرد. در سال 1968 میلادی ازدواج او با دختر میرزا عزیز احمد خانم دردانه صورت گرفت و حضرت خلیفه دوم مسیح سوم نکاح خوانده بود. خدا بهش یک پسر و 5 دختر عطا کرد. همسرش بیان می‌کرد که او خیلی دوست می‌داشت که مواظب من می‌بود. حتی امور کوچک را نیز در نظر می‌گرفت. پایبند نماز تهجد بود و برای ادای نماز تهجد مرا نیز بیدار می‌کرد. روزی که درگذشت در آن شب هم نوافل را بپا کرد و نماز را خواند و بعد از این خسبید. او سعی داشت که همه وقت با وضو بماند و میگوید که هنوز به جایگاه امارت نرسیده بود، ولی اگر مسئله هیچ احمدی بهش برسد یا کسی بهش زنگ بزند فوری برای حل آن مسئله آماده میشد. همسرش میگوید که وقتی به جایگاه امارت رسید به من این دستور داد که باید تدارک چای و غذا همه وقت دیده باشم. هر زمان مهمانی به توان بیاید. او میگوید به خاطر ندارم که هیچ وقت خانه من از مهمان ها خالی می باشد یا کسی به طور مستقل اقامت نگزیده باشد. بعضی از مربیان را نیز در خانه خود سکونت میداد. خانهش به سان اداره میگشت. مرد خیلی
دلباز بود و صمیم قلب محبت می‌ورزید. تمام خویشاوندان غیر احمدی بلکه کل خانواده کوکر برایش خیلی احترام قائل بود و دوست می‌داشت که آقای ملک نیز مدام با آنها خوش رفتاری می‌کرد. به فضل تعالی خوش الهانی تلاوت می‌کرد و می‌گوید که وقتی من تلاوت می‌کردم اشتباهات مرا به دون اینکه قرآن را باز می‌کرد اصلاحش می‌کرد. پسرش طلحه می‌گوید که خیلی مراقب هر دو مادر خود بود و هیچ وقت میانشان فرقی نگذاشت و تدارکات ازدواج تمام برادران و خواهران را شخصا دید. خانهش پیوسته همانند دلش برای هر کسی باز بود، مخصوصا برای واقفین جماعتی. خانه وی در منطقه خیر گلی مری قرار داشت و او میگوید که من این را تنها به خاطر جماعت بنا کردم، هیچ وقت به هیچ کس انکار نمی‌کرد. هر کس می‌خواست بتواند آنجا اقامت بگزیند. پسرش میگوید که در هر دوره ابتدای وقت در سال 1984 میلادی فرمان دولتی اجرا شد و به فضل تعالی با شخصیت شجاعانه خود به اعضای جماعت ناحیه ملتان و اعضای جماعت شهر ملتان مدام جرأت میداد. هیچ وقت نگذاشت که آنها ضعیف بشوند. در سفر هجرت حضرت خلیفه چهارم مسیح توفیق یافت که عضو قافله او بشود و بر یک موقع قافله را درست راهنمایی کرد. پسرش می‌نویسد که در دوران امارت وی خانه ما نسبت به خانه نقش اداری را بیشتر ایفا می‌کرد. خیلی پررونق می‌بود. کار کشاورزی را به دست برادر کوچک که خود سپرد و تمام وقت خود را برای دین وقت کرده بود. هر کس بی‌تکلفانه می آمد و او نیز طبع ساده و بی‌تکلف داشت و هیچ تعارف نداشت و خویشاوندان دان غیر از جماعت کمک مالی هم می‌کرد. پسرش می‌گوید که موقع جنازه وی بعضی از عزیزان ما آمدن و گریه کنن، گفتن که امروز ما بی پدر شده ایم، چون او کمکشان میکرد. او میگفت که همیشه به ما برای خواندن نماز تاکید میکرد، مخصوصا برای ادای نماز فجر. دختر کوچک او به نام فایزه میگوید توکل که پدر بر خداوند متعال داشت برای ما یک الگو بود، شاهد هر نوع وضعیت بود و در نوجوانی یتیم شد، راحت را دید و سختی را نیز چشید. اما از زمان بچگی خود شاهدم که توکلی که پدرم بر خدا داشت علنا اظهار آن را میکرد و همیشه میگفت که تمام کارهای مرا خداوند متعال خودش انجام میداد. دخترش میگویند با خلافت خیلی علاقه‌مند بود. در جریان ذکر خلافت به گریه میافتاد. همینطور او در یک مبتلا شد، اما صبوری و شکیبایی را پیشه کرد. آن را با دعا پشت سر گذاشته. برادر کوچکش آقای ملک طاهر کوکر که برادر ناتنی وی بود میگوید وقتی پدرم فوت کرد من 9 ساله بودم و برادرم آقای ملک فروخ سنش 22 سال بود و نوجوان بود، اما به سان پدر معظم ما شد و طول عمر نگذاشت که نبودن پدر را حس بکنم. سپس می نوشت که رعب خاص بر خویشاوندان غیر از جماعت داشت و از آنان مواظبت می‌کرد. تعداد زیادی از دانهای احمدی کفالت می‌کرد. بسیاری از بچگان را آموزش داد و کارمند شدند. سپس میگوید که برادرم به نیازمندان را وام میداد و هیچگاه بابت اون تقاضا نکرد، همیشه با نیت وام میداد. بسیاری از احمدیان نو گفتند که ملک فاروق احمد کوکر ما را بعد از ورود به جماعت احمدی مانند خویشاوندان خود مواظبت میکرد، نیازهای ما را برمی آورد. او 80 ساله شده بود و از 2 سال اخیر نگران بود که سهم ملک خود را پرداخت بکند. سهم زیادی از ملک خود پرداخت کرده بود اما کمی مانده بود. خداوند بچگانش را توفیق بدهد که مابقی را پرداخت بکند. خواهرش طاهره از مادر دیگر هست میگوید که برادرم مانند پدر شفیق به من رفتار کرده. ویژگی بسیار بزرگ این داشت که هیچگاه بین ما تفاوت نمی کرد. با تمام برادران و خواهران رفتار مساوی می کرد و با هر دو مادران رفتار مساوی داشت. ما هیچگاه احساس نمی کردیم که مادران ما جدا هستند. سپس میگوید که یقین و مقام پدرم داشت، طوری که پدر مخفیانه در درد و غم دختر اشتراک دارد، همان گانه با وی رابطه داشتم. سپس دخترش
نمو سرنوشته است که چندین چیزها در زندگی پدرم نمایان بودند و یادآوری میشوند و بیش از همه مهمانداری پدرم بود و بستگی به مردم میگوید که آنچنان مهمانداری میکرد که اگر غذا در خانه آماده شده بود و مهمان می اومدند همان غذا برای مهمان میفرستاد و ما تخم مرغ میخوردیم. میگوید که اشتباههای زیادی در زندگی ایجاد میشوند و به سبب آن با ابتلا مواجه میشویم، اما هیچگاه او در باره خلافت حرفی نمیزد که به سبب آن ما گمان کنیم که خلیفه زمان هیچگاه تصمیم نادرستی گرفته است. ما همیشه اهتمام داشتیم که خطبه گوش بکنیم و با جماعت رابطه داشتیم، در ارتباط بودیم. خداوند با وی رفتار مغفرت و رحم بکند و بچگانش را صبر و شکیبایی عطا بکند و آنان را برای انجام کار خوب توفیق بدهد. ذکر بعدی رحمت الله از اندونزی است. او در سن 66 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. او در جاوا شرقی در سال 1980 متولد شد. او به توسط رئیس پیشین تبلیغ جناب سیوطی عزیز وحید کرد و وارد جماعت شد. او در سال 1993 در نظام وصیت شامل شد و تا زمان مرگ در کرنگ نتگا توفیق خدمت جماعت داشت. او در بازماندگانش همسر و 3 بچه و 6 نوه دارد. همسرش نوشته است که مرحوم خوابی دیده بود که شما را بین ازدحام مردم در صف دیده بود. او در خواب از کسی پرسید که به کدام صف بروم. کسی به صفی اشاره کرد و در آن آدم مقدس بود و مرحوم آن آدم مقدس را شناسایی نمی کرد و بعد از مدتی معلوم شد که مرحوم آدم مقدسی را دیده بود. آن حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند و به سبب این او به حقانیت جماعت معتقد شد و بیعت کرد. دخترش نوشته است که مرحوم جز جماعت محله در مجلس انصار الله هم خدمت می کرد. جماعت تهدیدی از مخالفین می گرفت اما مرحوم با شجاعت از جماعت دفاع می کرد. او آدم سخی بود. اگر کسی برای کمک و وام تقاضا می کرد همیشه از آن کمک می کرد. دختر سومش نوشته است که با خلافت علاقه شدیدی داشت و اطاعت می کرد. عبدالباسط امیر اندونزی نوشته است که با جماعت و خلافت محبت شدیدی داشت. می گوید که جماعتی در شهر غربی جاوا است و چند معاندین به مسجد ما حمله کرد و دولت محلی را برای تحریم جماعت گفتند. آن زمان رحمت الله دلیرانه با دولت محلی و معاندین مقابله کرد و پاسخ به اعتراضات آنان داد و به سبب سعی و تلاش مرحوم تا اکنون آن جماعت برقرار است و تحریم نشده است. خداوند متعال با وی رفتار مغفرت و رحم بکند و بچگانش را توفیق بدهد تا کار نیکی را ادامه بدهند. ذکر بعدی از الحاج عبدالحمید تاک اهل جاری پوره کشمیر است. او در سن 94 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به فضل خداوند متعال موسی بود. او فرزند محمد اکرم تاک یاری پوره بود که از میان احمدی های اولین آن منطقه بود. مرحوم آدم نیک و اجتماعی و ساده و آدم دوست و کمگو بود. او مدت طولانی توفیق خدمت جماعت داشت. او امیر استان جمون و کشمیر و به عنوان امیر ناظم انصار الله منطقه توفیق خدمت یافت. او چندین سال عضو انجمن تحریک جدید بود. در دورانش هنگامی که امیر استان بود 5 مدرسه بنا شده بودند. او چندین مساجد و خانه های مأموریت بنا کرده بود. او سعی فراوان کرد تا استعدادهای علمی نوجوان را جلا بخشد و همیشه در این کار از میان اولین بود. او به سبب کارهای اجتماعی در یاری پور معروف بود. خداوند متعال با وی رفتار مغفرت و رحم کند. اولادش هم
ساله باشد و توفیق خدمت عطا بکند. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.